اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا، ما هستم از الله نواز و تمام شما خوش آمدید بگم در برنامه بزن سخن. و امروز مهمان از ما یکی از کارگرای از این معاشره است و مشکلاتای کارگر که در بین معاشره هزار چاون یا هزار قوم مشکلاتی که است درباره ازی که امروز ما گپ میزنیم و امید مونم که برنامه را شما تا آخری توخ کنین. و دوستایی که وایس اف هزار نیوز را ولی فیسبوک شما فالو نکردین شما میتونین فالو کنین و همچنان شما دوستان میتونین که وایس اف هزار نیوز را ولی یوتیوب سابسکرایب کنین و برنامه از ما را ولی یوتیوب ببیننده باشین. و ناگفتنم نر دوستا که سابسکرایب زیاد چون نرا تا که دیگه برنامه از ما هم برایشون برسه. خب ما ریم سون طرفی امروز نه مهمانی که آمده بسیار خوش آمدین، صفا آوردین. خب اول خود را معرفی کنین که تا که دوستان بفهمه که قد از ما کی است و تعلق شما از کجا است و برای فعلا چی کار آمده. بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان. دوستا، بنده سید حسین موسوی است، ساکن جاغوری قریه سیازمی. دیگه فعلا در پاکستان زندگی نم مشکلات زندگی روزگار کارکولا برایشون تعریف کنم. همه چیز رفته بالا. کارگری در 15 سال پیش 16 سال پیش در ما حالت مونده. یک خود از مشکلات روزگار تعریف کنیم که 20,000 کرایه خانه میدم. در ما 30,000 میروم، 10,000 شکینج میدم، 20,000 شکینج میدم، 10,000 دیگه در خود بیل گای سوبر قاب اینا هیچ از مجبوری ما با شخص از اسکول کشیدم. خلاصه امی دیگه دال آدمی کن کلا خدا رحم کنه که یک دانه میوه بچه در دوربین نمیافت چه جد برسه که بینگرنه. خب بسیار خوب. سید حسین موسوی امروز قد از ما است و برای چرا ما بین علاقه کار نمونیم؟ ما بین شهر ما بین علاقه کار نی اگه کار باشه هر کس همون خلا بلیخ مبره خود از ما که در بروری که زندگی مکدم تخمیناً در بسته بروری 2000 اولی بیله بود. یا لما یک تازه زود دور ما یک خلابالیش کار داره یا بنایا امور مبره ما متمنی. خب کارگری ما بین علاقه که کارگرا موره یا کارمونه خلابالیخ مبره چطور است؟ روزمزی از اونها چطوره؟ روزمزی زیاد میدیا یا نه کمتر است؟ نه و کم میده. ما بیشتر روز 1000 روپیه نهایت شده شد 11 سال. 11 سال. خب امیتا که خودمون گفتیم که کارگری از گذشته 15 سال پیش امو موز را که میداد یا امو تنخواه را که میداد برای روزنکار تا امروز هم آیا امویه؟ امو حالته. خب بسیار خوب. غیر از این شما کسته غیر از این کارهای کارگری دیگه چیز کارا بلد هستن؟ چیز هنر بلد هستن؟ والا یه چیز بلد نیم. غیر امزی کانکولا که صبح تبیگر امو پیگه یا بیلچه یا دانگونی کرمو زور مزنی غیر وجود دیگه چیز بلد بورم که زحمت نی اخیر سر توخ کنه که برادر جمعدار صاحبا یا ټیکدار صاحبا موږ که کار نکدی که صبح تبیگر این دستا این فقط این شخ مالی وریا موږ صبح تبیگر موږ شما کار نکدی بانش همیه برادر کار نکدی. خب کانکولا چند درم شما کار دارین؟ ما کانکولا حدوداً سال میلادی پاکستان یاد میاد تقریباً 30 سال میشه دیگه. 30 سال میشه که شما در کانکولا کار. خب روزموزی کانکولا چطور است؟ یعنی ولی کارشون تعلق داره که هرچی که شما کار کردین روزموزیش زیاد میشه یا نه او کس فیکس است؟ نه روزموزی کانکولا آقای دلنوازی که است یعنی یک جور شده که کار کنی امین برما پکش از ما امین جمع داره بیل اگر زیاد جور میشه از چک داره اگر بیل میگره اور بخی در جیب خونه در مزدور خبر نه. مزدور هم الحمدلله شکر زیاده. همین تحولات افغانستان شد بخی زیادتر شد دیگه. یک نفر اگر از بین اقبال تو را بگه مگلاله تو بد اخلاقی تو جنجال نی تو برو تو بدر دزمان نمید. خب کانکولا درباره کار کانکولا بگین چقدر تا از زمین کست شما مورین کار بودین تای زمین؟ کانکولا از 8,000 فوت شروع دیگه. 8,000 فوت تا 2,500 3,000 4,000 کمترین فعلا که خود مکانم 400 فوت. 400 فوت. خب شما ما بین کانکولا که کار مونین
آیا گوی تر واقعی هم شده که دماکه شده باشه تایکو یا آو باشه یا گو رقم؟ خیلی خیلی زیاد دماکه که خود ما تجربه زیاد در کانکولا کسب کردم. از جمله که اون سال در ماچ کام کردی ششتنبر ورو که برادرای چمران خدا رحمت کنه که ما گیس مناجر مرون گفت که جایی که آو مایده کرد گراس کرد بفهم که گیسه نه. ما گفتم گیسه یونا سر ما قار شد گفت تو سید کارمن تبلیغ می. ما بور شدم علی جوان تا شد برادر امی چراغ موشک بود زمان چراغ موشک بود. امی تاگراف گردم کرد بلاتیش حمله نمیگه. که گردم کرد زد دم 12 نفر در داد جمله 6 مول 6 جوش بود که برادرای چمران بود. دیگه خب غیر از این کارهای کانکولا که شما مونین چه امی بوجی یا گونی که شما مابین چه پر مونین چند کیلویی است؟ والله بعضیش که رزین قدر رو بودن 50 کیلو. 50 کیلو. امی آردی 50 بگم نه. آردی 100 کیلو نه امی گونیه. یا میگه گونی برایی. یعنی می همو کمترین خلاصه مو که سبوک باشد 50 کیلو وزن شست. خب بسیار خوب. خب از مشکلات روزگار گفتیم که مثلا خودگونشون در ماهانه کسی 30,000 کار مونیم 20,000 کسی کرای خانه میدیم بیلی او مشبر میشه گو مریضی میشه گو ریزه دعا میشه گو خیرات میشه آدم مونم. خب بسیار سخت است دوست برای یک نفر که خود از او تنها کارگری آدم کارگری خانیخ باشه و خرج که مابین معاشره از شما شده رایی است در این روز خصوصا کرای خانه کسی بسیار بال است ما از تمام خونده اولیا مالکان گزارش میمونم که از برای خدا کس تمام رای وعده داده که ما رزق دیدنیم ما هستم. بس وقتی که خدا رزق را خود خدا مورا میدیا بس مو چرا برای مردم حضور مونیم و اینقدر کرای خانه زیاد میدم. بس ما از تمامشون گزارش میمونم که کم درد احساس ذمه‌داری و کم احساس برای مردم غریب باید مو پیدا کنیم تا که اگر امروز مو یک سرپناه داریم یک اولی داریم شده میتونه صبح و پیش از مون باشه صبح و پیش دیگر کس باشه چون که مال دنیا بلده هیچ کس وفا نمونه همونطور که بلده از مو شما از مو که پیشتر وفا نکده چی برسه که بلده از مو شما وفا کنه و همیتر مختلف قصه ها در دنیا هست در تاریخ هست که کلان بادشاه ها که در مابین دنیا زندگی میکرد بعد از مردون شی اما مال و دارایش کس چور چپاول شد گم شد غیب شد و ما تمام شون امید گزارشون که قدی کارگر طبقه بسیار کوشش کردیم و قد از نا بسیار خوب رابطه داشته باشیم از نا احساس ذمه‌داری کرده از نا همکاری کردیم. خب از این تیر شده که گپ دیم بلی روزموزی یاد زدیم که روزموزی 1000 روپیه تا 1100 است که 15 سال پیشم همی بوده. آیا این شده که اگو وقتا اگو خونده کار یا همون چکداری که شما زیر دیش کار میکردین شما را از روزموزیشون زیادتر دیده باشه تشویقی؟ نه برار ما دایی دمی یه روزه ترزده 13,000 پیک طلب بودم 13,000 یک پیک بال نداد. خب ایران من که 13,000 ما دوجا کردم. خب قد خاطر مادم چیکار کنیم آخر بازم خانه امزی و سینی آباد که ما رفتم از دکان زیر کمتون سودا ایلاد نداره یک دوست آباس مگه باری خانه فلانه نه او کنم که نداره چطوره یعنی این انصاف از ما یعنی از عدالت از ما دیگه وقت ما تبلیغ مونه که 1 روپیه تصدق دفع بالای نه تو غریب را زجر میدی آزار میدی یک ننگ وجدان ننی مثال هر کس آدم در وجدان چیده خب در غیرت چیده تو خوبی قدردو کن و وجدان داشت خوبی تو برگردان نگه نداشت از اولی حیوانه دیگه اما حیوان کدام یک روز نان میده در روز دوی مو مختم میشه. خب آقا یک چیز دیگه ما پرسان کردیم بودم شما در گفتیم که مهمان ما خانه آدم یک دو سال بس آدم ما تنها بلده آقا ما گبر نمگم بلکه ما بلده تمام شما تا وقت خانه از ما کس محبت بوده بایشاره بوده اتحاد بوده تا وقتی که رفت آمد از ما تا چی وقت زیاد بود تا او وقت را که یک گلاس چای سیاه یا سبز بود کچی یک شیرینی یا میچایی بود. از روزی که ما بین خانه های از ما و شما جایش میوه خشک گرفت مختلف کیک پیستری و غیره آمده بس اینجا کس رفت آمد از ما و شما کم شده. چرا کم شد؟ چون که بعض از
قوما که غریب است یا نادار است بین فامیلای ما که زندگی مونه اونا کس خانه جو پیسه داره یا خانه رشته داره رفتن نمیتونه. از این خاطر رفتن نمیتونه. مگه اگر امروز ما برم خانه از او کیک پیستری بخورم، اگر امروز ما برم میوه خوش بخورم، صبح روز او که در خانه از نمایه ما مجبور هستم که بلده از او همون چیزی که ما در خانهش خوردم یا از او که در خوبتر یا همون قدر که ما همون چیزا در خانهش خوردم همون چیزا باید بلده دسترخوان بلده از او تیار کنم. همچنین خاطر کسه باز مردم رفت آمدم کم شده و این چیزا کسه از بین معاشره از ما دوری را زیادتر کرده. خوب آقا سوال از ما است که چرا چی لازم است که باید بوری امو میوه خوش را بلده اید بخری که دوستا بس باید همونطور که در گذشته سالا ساده بوده یک میوه بوده یک سیو بوده مثال بلده دسترخوان چای بوده یک میچای بوده یا چرا امو کار را نکنه که باید ما رسیده ذهن مو باشه که قوما خانه ما اگر ما اونار ندون شاید گو گپ شده. یعنی همی سلسله دنیا همی تو مثلا میوه میری هر چیز میری تو انتظار نکی فلانا خانده فلانا نام دیده تو گردایی دگو جای موری بری از خانه تصمیم میگیری بری خانه فلانا بری اول خانه خسور خوی یا خانه بابه خوی یا خانه هم کشکلانا باقی باز فلانا. این سلسله دنیا همینه که رفت آمد محبت از زیاد نیار. متاسفانه واقعا در جامعه از ما مردم از را لایق زرنگی و دلیری و شجاعت مطرح نیه، فقط پول مطرحه. خب پول مطرحه. یک خود از ما که ما بین برادر بسیار خدمات کردم در وقت چی هر کس بله کاکام تو فندق ما استادگی کردم کس بله سک تو فندق زنه نه. یعنی میل آقای دلماز خدا شاید اگر 10 سال اگر تلفن اگر کنه اگر درگاه پاس کنه که تو زنده ای مرده ای یا تو چطور است از گوشنگی تو سری بوده. درست ما فضل خدا الحمدلله در جمع یک میکنیه چشم گوشنا ندارم ما طلب نیست. شاید این از این خاطر باشه یا از خاطر از شاید نباشه که تو نداری اونا از تو در حساب غریبی توان نمیکنه. ما میتونم که گفتم که مثال مو خانه باز کسا کماری که همون چیزای دسترخوانش که وش مونی باز اونا کس در ذهن چمی چیز ماه واقعا میگه باز شما تاجای راست است اونا میگه اگر مو خانه از ما بود اونا شاید مو خدمت نکنه. لیکن یعنی چیزا کس همون گفتم که همون خودگون مو غلط کده غلط در کجا کده مثال مو یک رسم و رواجه را بین کجای داده آورده بین خود شروع کده. باز امروز در غزه زبزو رسم و رواجه خودگون مو منده اول شروع کده در شوق که فلانی آورد بیلمام دارم امروز بیلمام برم. لیکن او بخی عدد از مو شد بسیار یک عدد گنده که موگه اما عدد گنده رو موبایل کردی باز امروز بسیار دردسر بود از موجود شده. ما از تمام امیر گزارش منم که چون که بهترین انسان او است که در دل خود درد داشته باشه بلده قوم خود در دل خود درد داشته باشه احساس ذمہ داری داشته باشه غریب پیسه دار همونطور که فشتر بلدهشون گفتم که هیچ چیز بلده هیچ کس در دنیا وفا کردنی نیست چاهے پیسه باشه دارایی باشه مال باشه هر چیز باشه یا اولاد انسان باشه دیگه این چیز بلده خود انسان نمونه. همونطور که پیشتر گفتم از مو که خوبتر آدم امروز تایخا خواه از مو که نورمندتر خوبتر بهتر پیسه دارتر یا غریبتر فرق نمونه او هم ما بین همزو گور خواه مو هم ما بین همزو گور موری خواه. پس این تفرقه را باید مو از بین خود ختم کنیم. چیزی که ناراضگی باشه مو کم غلط فهمی که بین از ما شما جای میگیره در بین فامیل هستیم یا بین یک معاشره زندگی مونو کوشش کنیم که در روزای خوشی او را کم کنیم. قدی دیگه خورابطه داشته باشیم در خانه دیگه بریم سلام دعا کنیم چای یک دیگه خور بخوریم. چی کار میشه که مو غلط فهمی از بین از مو ختم میشه. خب قد آخری تورای آقای حسین که از برنامه را سون اختتام می‌بریم و دوستان گفتنم نه که وایس اف وزاره نیوز را حتما سابسکرایب کن تاکه ما دیگه هم مهمانان را در دیگه معاشره کوی کردنی است. آقا حسین شما درباره از این مورد بگین که چی پیغام دارین برای نسل جوان؟ آیا می کار را که شما مزدوری خود گنجون کردین کارگری کار کردین 30 سال گفتین کار شده که شما کار کرده هستین. خب ولی نو نسل شما چیز پیغام دارین نو نسل چیز کار کنه اونا مثلا کارگری باید یا نه اونا باید بخوانه از رای خواندن و چیز جور شد. والله تشکر آقای دلنواز که بسیار خوب سوال کرد بسیار سوال مقبول بود. پیام از ما داری مردم همیه که برادرها دنبال بنگله و انگله نگرده. خب کنال یک رسم شده که فاتحه مگه پیش از ظهر کنی بعد از ظهر کنی نه
این دوباره مورد باید در فکر زی باشه که بچه های نسل نو خوره در چی طریقه در درس رای کنی، چی طریقه نو هنر یاد بگیره. خرکاری که خود از من خرکاری کردم 30 ساله، این مال 1 روپیه در جیب منیه، مزدوری دیگه. باید که بچه کوشش کنه، از باز خواست کنه که تو موری در کجا بدی. شاو سر گلی است مادر داره پدر نیست، کس به مادر به پدر نیست. باز خواست کنه تو کجا بدی، کجا است نه؟ در کیست سو یعنی میالی ما پیام از ما دهی مردم اینمیش در بروی ما براورد کن بالای 6 لک یا 7 لک نفوس زندگی نخور. فی نفر در پی در روز جمع کنه، در روز 6-7 لک یا 8 لک پی میشه. خب هر رقم خیال کنه میشه. میشنه برادر دانشگاه جور کنه، میشنه از خود کفاش نه. دیگه برادر اینمیه که باید که در این فکرهای سوجی آینده اولادهای باشد. فقط یالی در جامعه از ما اینمیه موبایل کتا در جیب کنی، اینمی سر بستر شه. و کاش که او را سه طریقه استفاده میکنه. بخیر از تیک توک، پابجی، نمیدونم از فیلم. دیگه چیز اگر بگی تو از تاریخ و خبر داره یا فلان جای کارش در نه باز خواست نه. اگر تو خنی اسکول از مطب پورا راه بجای مطب، بجای درس قرآن، بجای سمتر ادبیات ختم. ادبیات با کلی نیه. تو خنی که برادر دعای بعد از نان اگر بگی با خدا که بلد باشه. این خدا که شایده. خدا که شاید بلد نیه. که اوچال ما خود مشاهد خنی دوستا خیلی مورم که من نان مخره یعنی میت حالا که بری یه بجای یه فرهنگ از ما فرهنگ ما چی فرهنگ پیدا کردیم فرهنگ علمی پیدا کردیم که بنگلا جور کنی غریب برادر لوچ کنی برادر مور قیمتی سرزو ولی پول داره نه گرانی معلوم میشه نه ارزانی معلوم میشه غریب اونو کارگر کانکولا علمی داغای دلواس خلاصه میرم کارگر کانکولا تبایگرش کنده که نه با شیخ از کلی میتونه نه برادر یک نان سه خورد میکنه یک زندگی نه یک زنده بودن بسیار خوب زنده بودن خب دوستا زیاد نصیحت نمونم انشالله که تمام گپار شاید فهمیده باشه انشالله تا دیگه برنامه را از شما اجازه میتونم با خوش خدا حافظ